sim. É, porque cachorro bom. Joelho. Viu? Ah, não. Diário. Beyler tahmin et tenzin falan. Sen di melati fede. Orada imza yok. Ses. Ha. No yok. Ha var. Çen. Bir balkon versene. Şarap. Dar. اگر سیاه او وید دو سال قسمه چه دام؟ نه خیلی. آدم ساق نیه کره. ساق صبحی چادر نیه. ها؟ صبحی چادر نیه. اون مری او نیست من. خب تو بشیوم. رشتو. او نیست. حتی بازی نه تمام می‌فرم که شو. یعنی مینا نه. بریشو؟ مری. من تو آش نه خبر بشو یعنی بشو آنی. نه قشنگ بشو. همه داشته این باره دیگه. آوام دیگه آوا خطر بود. موزه جوادم. موزه نه برای بیا. الان دکوره. ساق صبحی چادر نیه. ها؟ کوه؟ نه کوی. اصلا جانا نیمون مکوره. بیا بالا اینا بالا. مرسی به ساق قیگی لباسش دیدن صبحی ناملیه که اون مکوره. لباسشه؟ چه زنی بزیرش؟ بشینه داخل شادی. ساقی سنارات و بزیر در رو. کوه؟ برای بالا تا شرفای زیری خیلی نارات و بود. آیا با خوش. بیشتر اوانه. خوش با درش کنی. سانجیشتی ناراتشه. اشکان بیا بالا. اشکان برای بوزه درد. اشکان برای بالا تا قوم برای حدم شباز خانه او بخره. شابی اشکان ساق برچه. داشتی. ساق نارات. ناراتو بیسو. عدد اشتاق نه میسر خوب. باشه میخوام راضی به صحبت کنم مصاحبه کنم. دادیم با خواهی ساله. مگه آنها که ساله. نه. نره؟ او چه من؟ تا پیسه دیم ماشین نه. میره پیسه که بشه. من ساقه با ماشی برای خود گاه. ساق خنی. مشو ماشی در جفان اوس برند دارم. مشو ماشی. سرشون بده بیا. راسته شونه. تا بوده ندیم او بخیم. من ساقه کوره برای بالا برای من. ایده لباسش نامی ای نیستو شما که برام نه ساق کن دای. نه رفت ایجان نره. لباسش ان نیستو نه چی. ماشین من روسانه بیچه بره. چی شان. یه ماشین هم سایه به اندازه میمیری. چی شد تازه در نیستو. نه تا بازم بازم بخوام تش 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 ما چرا عشق انقدرش بابا بیا بابا بیا تش تش من عشق من بنا دارم تشنه او نبرید چند روز دست آقای کریمی در نکنه او سیمون تش وارد شد تش بنا دارم همیشه پوتا بیشو تاخی اوکی پیش او شیفی سگو هر ساله یه به دست افشا ایده به نیمش کنش ناسان خود گفتی رای کار چه در منی مثلا الان سینه گویدی طرف کابیسو بگوی دوره خواهی خود برمی راضی به صحبت من اگست گم را هرچنده وی پاتا بوزای او خود مقصشی هر چی بگو خود مقصشی اشکام
بعد گفتی صادق رای دوره خواه من قبولدار نیستم و من هر پیزیم ایسه مقصر خطی خرچی رای خط دیگه که باید فرمتش بینام تا بخوریم او تیش تیش چه تیش ایداری دو فرمتش تیش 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 آشام داغ تیش نه تیش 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 انا تبغى تبغى تعمل عسل تويك ماشي ما كوراس چی؟ صار كويس صار سارمون ها ركوع أتاه كده بسيط هذا عشان راسي يوم ساقه حق داشت از این برات گفت سيساعدة ينزل ركوع راسه و داخل ماشي ماشي اشتنای ماشی جوا ماشي تقل إيش مرة صاحش كان لا تقول زنگ زنم آدی اینجوری وقتی باش بستی کنی مخالفی گفتی چه؟ مخالفي تخاشر وينه هو ماشي ما تخاشر وينه انت دلوقتي بيرا ماشي ما تدونسي ها من اگه میخواست خود گوش شایسته زنگی که باید بر صحبت میشه يساوي اقرارات رو بیت مخالفت شدی باش دوشي صار ها باش صار دراسي نفسه كنا تو بیسیسی باش مخالفت شدی دراسي كنا لا صار بزمان كويس صار خانس ليس إنه كذا كذا محلني خوشش کنم وشين يا لازم شغالش ناراحت میشه ناراحت سه ناراحت ما سه زنه خشیم ما سیمه سی سو خشیم من نخشی؟ نه من چیه؟ الو نه Sen söyle. Ne diyemez. Şukat huy. Çalış, çalış.
ها چه؟ تو؟ ماشین کیو؟ چی نمی‌دارسی؟ یک. Hadi ho. Baş. Hadi. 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 Hadi dere vaska, dere vaska göder. ولی تا خون دل باکنه اینو Göder. Hadi şöyle. Şöyle makineye bu. Böyle. Böyle maşin bir şey. Böyle maşin bir şey. Böyle. ماشین دوچنه Ben maşa alsın. Ben maşa alsın tabii. لباسını bak Sen خونتون درست شدی؟ آره. این شده. سیمان چپش واسه رو خانه آشپزخونه‌اش کردم. خوب اتفاقا خود تموم شد. سیشه نمی‌ندی؟ برو. بابا ها اکرام بیا مدرش خب. نه اجا یو خودت موتت شویو باش. بسیار اولی کنم. من اصلا که بشه من حرف ایزه. آیا تیبیت نشنوسیم کار چه سیانه رو. هم قصری داری اطلس بردار قیافت تو. جمله جوری زنی تاپسی جرا میشین. نشو خودت باید سال چه تاپی رو میشین. سای مستی مداری. یه فسولیه دی سال خفرولی تا.
تو خود به من گفتی صادق اصلا مالی کار انجام بده و سر تعلیم طلب کارو بیا یا مقصد خش است باشه مگه صادق عاشق دوری و بیه من نشناسمش زلوش بجه مالی کار میکنه حالا اسم لگسی اسم تحصیل مسیله تحصیل ارسلان میرین تو کره ازی سرود چه اصلا این سر چیز خبری از نیست وام چی بس وام ازدواجی بود وام ازدواجی است چیز آموزشی بود اصلا چیز آموزشی بود زامنشی بود شاخوش saç dövüyor şerbetçi içine perakını sezamınmış. این اصلا پیل نداشته مثل سایه زامنی بیاسیش پس زامن بعد دخت در پیل رزان حساب است این سایه هم را جیفتاری و مست به هیچی مثل با من را شکایتی که نیاد در خونه پاسی نیاد در خونه گیر همین زیزت هم مصادره که نیاد داریم بریم باید از کنه از صبح رزان حساب اصلا میتونی نرفت تی سال نه تو خودی چی گوشی زن کرد؟ گوشی زن کرد هی صحبتی چه دوری ساره لباسش اندم چه دیگه وقتی رفتار خانواده مثل محیطان مکارم موافقن یک نگاه باش کن؟ ده ایره واسارنم سپاری درارسی حتی از باید چی بده صحبتی؟ همسایه خوبه تو دونی چند من بده؟ ها گوشی اشغالی که میگه اون استاق من زن یاشته من داخل شهر میبینیش Aslında seçilen bayağı inde sağlık bahsi ki ne saydım kastettin. Maske mi? Yok da. Maske de sağlık bahsi ki zeyre احتی از اعصاب خورد مکن يعني خامشة مقاصر مدونة نوعية من خويه حتی بخواه نه ناراضی رای زنیشون آمیر دیگم خدمت از تأکید سوراس که در میون برسیم سم خویه. زنده ها شکلی. یه رای زنی سکیشون ای باید من نسیم باشه راسته تا الان ناران نچیدیم الان هم این کار ساعت خود خراب شد کار خطه. نه خود نگفتی نه راست بگو من زنده میشه راست بگو که نگفتی اگر صادق عاشقی دوروبی نیشنوسی میش معنیت من خب میگم باید صحبت نچیست باید زنی صحبت ناراتش میچه هیچ چیز داره حساب خود نه شاید الله شاید خوبه؟ سلام اساسی شاید؟ خوبی اساسی خوبه اسلام؟ خوبی؟ اسلام؟ اساسی مثل میالی مالا حساب کنی؟ دستم پنی رسته نده چقدر؟ میگو که اقتصاد قام بیامین دنبال وام ازدواجی مثل از دامه خاص ایران ما وامی ثانیه می 300 400 مثل میدونی بیا؟ رفتی تعلی بگفتی ازامه تعلی بزاست حساب تیسیم شرومه؟ با چی اومدی؟ این معاشر خرد ایگان سال خنده داخل شد نمیش؟ سال کننده حساب خونه سال خن؟ سال آرومه و نبودی دست رو پیش دیرمش ما پاش یه دوی تش بینان همون غیبه می نشست بی تو نمیتش؟ و داخل پارک کی؟ آرو؟ دست رو پیش تو نرفتی تشون نشید؟ درد میاد این دوی چه؟ نه مزده داشتم تا برام سال با ما
شاید نکیده بودم. ساعت یه آشتر دوری بیام در نادری اینو مارشری دانشگاه درس خونه. ساعت گفت؟ روز ایمان باش بس شد و میگم. ایسته امروز یه لباس کرداش شده من اصلا سیم نگو. هم بلند دلش شد. نمیشه بر حتی راست حتی دونی که رای کنه راست مثلا دیشه بر خود من صبح دیده تجوید اصلا که گرد هست که بر بدیانی باصلش میه ناشون میان چون دلون گافه صبح دیده من میکنه تجوید مردین مشهور هم رامن همون دلون سوچ کامرا اگه و ارتس اصلا ایتماع میکنه با مخالفه و بعد از مدت های خواستن خواستیم انجام بده وقتی مخالفه واسطه میرم مو ایده پوره نهاره داره دارد بسازا ایسا اگه بونش تکمیل چه؟ اگه نه رامتش. فقط مزین باید بود تازه به شریعت های مسئله ساخته بود چی کنه 20 روز شهر تا من الی بدان در خونهش ترم رو بیده فقط سیمان میخوام چشم باید رو باش کار کنم بگیرید زاید بانه که طاقه میده من اوتی گیچ حتی اصلا باید صدیقه صحبت کنم باید صدیقه بگیرید برای زمان سی ساخت مسئله در ساق صحبت رو سیگن ساق حتی لابریزی؟ با ما این نوبت میدونم سی کنم نوبت چند شه؟ تا همچین ساق با این بهتره باید ساله همچین ساله داریم باید سالی چی ما مثل نه سالی؟ زنیش بزنه ساله جواب شیده باید میگه خواهی ناراحتی داره مسیمه برای تکشیه بهش بگیم بعد مسئله راست مختلطی بریم بس مسیمه باشه نتیش کنم خواهد کنیم همه بیانسیت خطوط تا بده اصلا میه من اشتاق یه حرفی یه جدی تایی را تا ساعت مخالفی کار بینین با خطوط برین حتی از کار خود خراب شد اومده من گفتی سایلش باید دست شدی بعض چرا گفتی اینا تو نسید چی برم دوار باشه زنی زنده ده دوست استاقا بایزه فایگان خواهی برم باشه باشه ما یکی میادم خانواده چیه هست روسیش حالا هم رسید استفاده با سی، بالکنی وقتی هم- فهمیدون چیه برای بینیش خواهی تو مرز بس شده باید سال دوار زن جایزه اصلا دیگه من اکلاس دست مقصد دو اول آستدیوم دیداش استدی اما خیلی تو دارم اول خود بینین خود خود استدیوم به هر پورت دو شهر پایز گاه نشناس به دیگه استعاده نگفتم. شيء نجري إذا أسمع خان راشدو خیلی رنج دادی نمیش أنا صار خوش زیر رنگ همراه من سال زایی یه بلا سرتش شما از اصلا دنیا اول مدمونه ساستار هزار سال خیاه خوش سال خیلی بلا سرتش یار دوش علمی نارات و بی قسم بیار رفتون در ریونه نمیبینم چند تا بسر نیست خمر زدن جنگان خودتو به هم روز اول اسمه صار کچردی رفتی هر کچه پرگوش اصلی سال خزاقه ای آیتی برید نه تا بروشی هشتم من قصه پیلن خودم نگاه خود من قصه هست مثال نگاه بریم بدش نگاه ده سالی رید چی فبرو Got you. Oi. تو؟ ماشی داری؟ برو سیو
آدی ماشین خوب بابا چه شادی ماشین خوب آشکان خوشکن شادی با ماشین خیلی اومد کن مادایش دایش سک مادایش بابا ماشاءالله سی شادی سوموس خانی سوار ماشیه شادی ماشین خشه بابا حسین شسته یا؟ بی بالا رادیو بلال نه سیمانی مرا نیخواب ریا وکی چی فهم؟ بده دیگم بده پیرت نمیده حق نمیگم بیست تا ساعت کمیلیونه نیارون یا حتی نیخوام ریا خبره تو تیزنی هستن با تاش داری نکوه اصلا این خب بیایی میگم نیخوام ریا اونه کسی خسارتی برای شاتم که هزاره برد برای هزاره برد حتی دست سال خوردی نه؟ حد لا صوص من عنديش جالهم غسلوا برای هزاره برد اتنو خبره صبر رو سمير رامي جونو يارمه حتی از نینم نبرد برای بین خبره ما خیابون کردیم بعد خواهد اصلا بیا بعد دوی یا نرم خود خواهد برای این صرف بجرد سنه من یافتم اونه کسی خسته هل شو Come cari con ti. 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 Do. Yeci de to sota çar başta şişte hafta bana yedeşiniz. Tamamen yedeşiniz. بیا
خبره واسه خمیر بیا خبر بس، ساعت بس، بس. خبر ساعت خبر یو نی خبره ای تماش من ای بابا تی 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 ها صبر يا عايز اصلا خذك يا بعد ليش ما بدنا نجيش بنا داخلي يعني خابي حتى من تقرا لا ما وشري اعتقد السعدادي لو اخذ مريضي بيعمل استورد خوني تربلك شجاع اصلا چیزه پیش نیستو سنه بو ما ابزو هست سنه بیچاره جا موضوع چه دومه ها شونه بشوی عاصمة اشكان با گوشی من طبعا اتصلا خرج شده طبعا تی سالی من سالی طبعا تی سالی زنگ گشته دارم گوشی اشکان خب یا اساس وقتی تو از فارغ مجرم باش مخالفت کردین الان این نتیجه شد طبعا سه سالی بدونم شاید موضوع چه دومشون تاشه نبیشه دیگه هستان موبی ها یه دشه نیست نمیشه پرپرتن رو پیش نگو یه چیز نرزه خام بکشمش دوش چه؟ کشتمش چه بکی یه دوش کشتم چریده پرسم بچه تا دو گفتم داره بیادی رسید مادر گدام نیری بیام شغلم اون یه چه اون نامی از اون میرم چی میمون داشته داشت هیچ کشتن نامش میاقصان نیا قشن بچه رو سی همسایه خلش هم نام یاقصان سیخ فرید در رو سطح کرفی زنی خود تو سیسی به ازازه میکشی فقط سن رو پیش بهت نه نگفتم نگیرم چرا زب شردی حتی این سن مایمه زب شو و جرد من نیوین و سه چاره کشی ایگام من بگی سن از تمام بزر خوش چاره خواهی سیده سن رو پیش مگم آزویش خان نرس کنم گیرید سا دارم اصلا همه شی جد خطین هفت آشه هست که دستی خود یشم من نرس شردم خود بیر داریو و نشردم یه روز دیشی جشن نه خب بگیری من وقتی گو خب مثلا میاخ ساله اصلا نونستم ما شو گم یا آشات هستن برا نیسان روشن که برا معنی من رو هاي زي خستينا خبرك كو بجد فيكو بدري برا معنی من رو برا باش من خوابم شرنوی شرك كويا يبون كوشان فوي نار اصلا کاری لیش مکن کار این هم مکن بیا برو از دست شرط بچه خود فیلی بابری نه در دوی خیلی تا از دست رد و چاره میره بکشی ها سی چاره چنو بریزنی ببین اونو برا کار جلی تا زد خم رات صاف تا چاره بسونو گام بریم ایستایی ده فایده خواه برا سبو تا هم واسی ببینه اما هی عذاب میشه ناسو دیده بلند کن گرو تا خوشته تو پریواتی کنی زحمتی چشی جای نه اودین بره بای پر بوته بوسی کنی شادتا من سر رو پیش میبرد نگیرم خواهم یه چیه چریت بکش خواهم نرزش کنم سر رو پیش گرام گیری ها برد ایسز یه زمونه دیروری یا خطا خود اصلا یا چریت کنه هم بشه فروش میره موضوع فروش میره میره دومه دستی امینتی نیستن رو پریوا نیرم ما برمزتن برسنه خود رده شتا بشه بردا کتا پریوا هذا ريبري مخوم این اصلا تو شو تايدا وجاش من این روستایل و تایتا و دینه مثلا خواهد لعنت دوان کنه یا نه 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 اصلا میرن که تا باقیم به اون شاید داری بخیر چه خود مطمئنه و چه نگه اتصال نگه اوی ازا بیاری آبرومونه بولی اعتیل هست یه رو معصیمه با عاشقی و با استان یه رو خیلی داخل شهر دیگه من دوباره چی دیگه دوباره نیش ناسه نهی تیما کن دا برای این چی هست
باید بریم میشه ساعت واجرم بشو بابا الو چی؟ الو بابا آه الو شاروخ چرا با دست منش؟ شاروخ مک دست من اطلاس ببرم ماشی خودوشی بیو یک کتاц вот это истовази бусера бива вай بروالا ماما شادی خروش نکنی ماشینه خروش نکنی شارو خروش نکنی شارو خروش نکنی نه یادمونه خب شادی تو به بالتر شارو برسل زاش بشید ما گفتیم کارای ما گفتیم کارای بابا ما گفتیم نه بتام کاشتیل کار کنم نه نمیش کنم تمام خوب دوش متر یاسی Começa. دیشه بلال شادی هوی بلال یو یو آه زوم خب تایی کاشینو برو ستونه Adiós. Adiós. شفتی سری؟ آه سری چی؟ بگم شادی بیارو بیارو لکشی بیارو تینه دیگه کویل دیزی دوره
هیچ وشاری داخل نیست یعنی با این خدا هیچ که خون بتنی هیچ که خون هم از سوالی تنیست ها سوچه اگه سال ما گوتوزی از اگه گوتوزی ما خوبونه چه تو در میام تو زیرو ایشا خم با سیلیم هم نینه مسیلی و تو گمای دایی خطو زافشو کنی زافشو نیکنی اسم زوره بیای اما خمه ظرف شو کنم تو خود نه، ظرف کجا پیش شو؟ ما گیری تو کل رشته بذار میسی ظرف پیش تو خود ما گیری یه شب از یه شب نرس کو من کشتمش ایسی در برم پریوات اجرا میشم پریوای گبره از خواهرم بخواهید رو توش آمی یک ساله چه پاش همون یک سال ناره درسته یش خب من یک سایگه من خدا می در روز هیجردم من بگیری تا من بگفتم خب من نه میگه از تا زم نباشه تو چاره را کشی بی ازازه ما پیرو بی ورده شرط بچه برات پریوات اما برام راست کردی حالا ظرف پیش ما گیه شب درس کو ایسم دوش کشتمش ایسی آقا شب میزنه خوش یا ما گیری یا ایسی چی گیری دویر مزه نوت سکنه و دست یوم تا بچه برام این نه اصلا ما دبده با ای هونه و تو ای کار و چه سلام نوری ما باید تو و پریوات سنگان خب نه یه چاله سوریان میده بدی یه دبده یوری دو مطلع این حرفه ده من زیری اه. یا پس نکای گوسنده دارم یه دبده اینه که میو تیمه بگی برای چانه نرد که ایسه آن رو بیایده چی برام خب بزنی نه خب کار نقصری تو اون سرو پیش همه از گفتی بگیرمو بعد گرام سرو پیش هد گرام از یه چیز رضایی یه سجا ایده که نیگه و روزی و خوایم و رغبت رضا رغبت تیر صابونه ای از آزادی چی میکاره کنم تاسو بگو هوا کنم تخوته بریزنی نه ببین اصلا ببین نیزنم ما هم کاری هر کاری بو همش بارتی زنم همش بریبا. بریبا بیای تو آه. بخوان دوش رام بیم دو شهر سر رو پیش وقت گرام گیری برایش بکش دو شهر کشتمش رام شهر فریبان نریبی فریبان روی هونه علی ایسیه چی هم طلبکار ایگویا اصلا نیخوام میروسی ایشا کاری که وسیله منی من ما عبدالله سرو پیش خوشم من نگو خب پسی تنهای برای ای میزنی وقت تسرای من چشی تا چرا خبر بوز دو تا سی کنی نشاد تا حالا سنه دیگه خیلی فریبان ماسی چون برای تا تا شاید نبی یه شرط اون دیو ته من جلی اون سالمو تا اون دیو اونش یه دش گامی سو ما پرس است چه حسن ما کشتمش واسه بیا زازه بکشش سنگو های نزدیکم اول موضوع اضافه جواسم اوست کجی رو ازازم سرو پیش مثلا من خود گرام گفتی بریم با من همین بیمش شروع گفتی پوش هر چه الان دونش چه خرده دونه کشو کوی شو هم گفت خیر خواست شرعا چه چی بندانی ما چرا کی زنی سپاتو بده سپاتو خطری با ولی اصلا خوب برا برا کی هست الان گوسنده نکنه هم اگه بشه تو رو داد میکنم در داد برمزه ما به هی برو اصلا خوب ما شدیدم انت سالت تیدیم همین زای زنده تیدیم زنده کی چه کیستیم رئیس میرونیستیم چرا ما که اینی مای خرجی خونه دروی قای چری نرسی کو خرزی خمیدی آنو این خطا اجاری یا خبنی شویتنی مای خونیوس یا موسی خطا اجی تا پسیم دست مای سال کوه زنده دست چه دیستیمو هکار زنده تیدیم که مای خرجی هرنه هیما هرنه او هرنه بزای سونی پری بوده شو چاینت شخره کنی شو سینه پا سال شو میرسم پای نای بوده تنو نکنم من کای نه آرام شینه اما نه الان بی ازازه بعد ازازه هم بسونه ما بزرگ منم یک سال نانه خواستم یه زازه تجارت هم یک کیکایت کشتم نصفش میاد ساعتی انداش هم نرچنم ولی نه شامرا یه کاره خمی سونی میار میدمت کل مسو این سونی میار میدمت ولی یه دفعه مسو فری با می بوده بوده شم شم بود ایلی کشی خرد یه خشی خواب بونه بیاره چایتی بسونیم اما سیش دوگم مرته ایلی را تولیده ایلی تولیده ایلی زاتولیده تا خششه ایگی به کار کنی تا بشه بگی و همین که سانت رو دبیه هم بارون و برف تا منی خدا هم ایزنانه ولایت خوش کنید سکو این با چرن نس چردی نس نه اصلا روی چاول بیا تو بای من وارزه نیکنی تا هر زن ریته شرطا بچن با خوبی بره بلکن اصلا من نبید حالا انشتنی معنی نیست آره نیسته فری با هر چی گو اصلا امیه تایی منه گوش های منه امیه دیگه پاگیو ساله تمام گوسنش زرتی قای چرن نس چردی هیچ نه بند میزنه بعد بره بعد باندو بعد وستر بعد شرط رو بچه بره نایمو توری برد از دبر برد در خد بره وای معنی نیست ما مستعد کن ما بشرتا بزرگ تا در خشتون ریته یا صدیقه و ایلی تا تنجتون رو میای
با 20 سال تا چه سیمون همه هم سایل میره بیار شو تامرات ابزار خوش همه چی گو وردش خوش را چه چی همه بندار همه گو وردش یا هر چی بگم بیار را بس تا چهره تا چهره تا ولیست میشه تا او تا زاشم زود تا بکن یا هم آره میتونی بدهش کو بی با هر بایو من مزه اصلا خوبه ها من برام میرم یا بگه ها اینو چه تیگو انجام بده انجام نیدی نیدی خمر بادا منو قسم ابزار فری واقع این خبره دوره بگو خانواده ما نکردن باشی و یا زنگ و اصلاح بوده بگو اصلی سم را برو میبری بته همسای منم بالای فهمه نه صادق ما سهر بوده بشنی به صادق بر بزنی این من زنی خیلی نه ایسا خوش عاشق بوده اصلی من نمون اصلی بیو همش اطلس مقصریم بیو با صادق تفاوت مکو تا وجد این نیخوازن سی نیستی چند وقت شنگسی ناراحت بکش اکانت برای باید نکن اطلس برده نه اصلا ماسی من اینه را احسان دنبالش سام در بشینی بس مالیات خانواده ما کلان رسیم نایشیم خود در پی وسایل نرفتی الان چطوری در دریا بزیش ها؟ صحبتی چه راستی نگفتی چه راه مسجد مهمی بیاد از کلان خانواده کلان رو کنایت حتی میتونی رای با خاطر تو اطلع اول خرابی داخل خونه هم هست باش که من میام هم بومی برای سنهای چی عاشق حساب ببینی خود اول من خیلی زیخیتون بینید من نکنم سلام آره خوبی؟ خوبی هستن؟ خوبی سلام ساله؟ خوبی؟ سلام سلامتی اشکال کسی بینی؟ خب باشن کارشو چرده بانه؟ دستشون خبر خوبی؟ سالی ما داخل خانواده مشکلی پیدا بود سالی نمیدونی چطور ساله؟ نه نمونه من نمونه تو بیامون رو موریدی دیروز من صحبه موریدی خب اتیده از که ساله عاشق دوی داخل شهر بودیم دیروز باش حرف زدم که صحبه ایسین تا نیست بشه ساله الان داخل خونه بود بس اطلس را خرچه را دوباره؟ آه همه هر نوعی مشکل نه اصافم دادا با نیسان رو دنبالش سیما برام تیتی زنگش بدنی یه زنگ صاحب گوشه نیه داری با ما هستی زنگم گوشه اشغالی کنه من سر کارش نمیدارم حسین داخل کنشان اومد؟ نه موری بیرونه از داری خواستاش دوی برید سلام یالا
ما گفت داخل این روستای زایی اقلا اون تلوی منطقه دورای این نیست واقعا داخل شهر میگی دوری چیه به اوش چیه دوش چیه وقتی عاشق بود عاشق او واقعا صبح گیری نیاز هم ما در تشین همین هم داره زمینه ایگا ما کشم سوینه ساده خیال چاورو بیست و گاشه و هری که اون اصلا یه دفعه کلان اینو هر دابو خوش اجازی ها چی؟ ساده ما اطلس قرچه رن اطلع اطلس ساعش ارداش رن یه ساعت رزای خودکشی کنی گفت ساعت به چه ساعه خود کشی کنی مقصر اصلا و اطلس هری با اصلا نه هر داد بیای بده هرو مابزا هرو با ما بس کنه پیدا هرو بعد چه شان رو بیاته به چرا زفت کنی ها با ما ابزا همه چی کن بیا پس هری عبرت ایدی دم شد تا ایدی تو دار دم عبرت ایدی به اوت ما ایدی زنه ایدی و دار رسید سیخ تاستا ما موزه گفت اتی نابوس شد چه زندی میره نابوس برا اصلا مفهوم نشد یه سه ایتم دست دیگه ایدی و تو داد در داد ولی اوانی با ابزو این سال 11 ماه یک کارت نکنیم واسه بازم یه موقعی بان حرف موزه چه چردی چه کار چردی نه کارگری چردی میگه ای مادر بزرگی ندامه زینه یه پشته به اون آدم تو زینه را چرا آتورینی الان میرم مشهر یه چره سونو یارو میدمت برید بیا پس کنم یه همه خود باشی خود همه میگی نه سی خود خود باشی یه دفعه دم وری اما چون دخل تریبا میلی برام سی مشهر نکار تو دام نه فری او برا بخم میرم جلن یارو میسونی یارو میدمت ولی خواه چرا بیولی از این نیخوایم خود تریبا هر دفعه بری میرم میاسم این چرا به خود باش کده برا اما یه درد ایشان تا اصلا درد ولی خیلی به کار ولی خیلی انگار سال مادر بزرگ جا سالی هم با اصلا بز داره این همیشه سر صدا شونه حسین حسین اینه بیا امیزا سر بس حسین ساستا لیک ساده خوبه واسه الی خوبی سکوی هدی اشاره تزن کردی علی اسم خوبی خوبی علی علی تیمای شهر گرفته ما چه یه رو ری احسان بزونی ما یه رو ساده خری کنی اگه جای بیایی ای برادر تو من خلاکه اولا من شب توی مسیبان آکم سیمان کردی برای شب توی شب توی سیمان کردی برادر تو بردا بیا سالی تو اش بگم سنفیه سنی ما خواهم دور خمه برام تلفن زندگی وقتا کو بری خواهم اینه برام فریبانه برام تلفن زندگی حتی نیت جوقت زغوزی خیلی من معصومه نبوه وقت نکنه اصلا کار زاده کنه میبرم زرشی کنم تنگی نوار زب که ویش کنی نمیه اونه مثلا اینی رو نرسن تا خونه لباس چری می آمدش معده چیه؟ یونی که ساده آن پنه خان چیک چی خاصه فکر بی تو فکر نکردم فکر میگینه چه که من تو تی بو زندگی کن راحت تری معده چیه؟ فریبان یا تی بو زندگی کنی مشی چردمه عروسی چردمه من عروسی تبا زندگی چردیه کنم خود جان نیست چه کنی این بعد ساعتون درست شدی جانی های تو تا ساعتون درست شدی پیگام خان فریبان فریبان باید برام بیارتی اصلا زندگی فریبان ارزدان ندیشه رو نیست رفت ایلش خوبش او حسنی نگید برام حسنی اصلا به تیز ساده شرطی کنی ساله ساله اصلا نگید حرفشی چی بری. بحثی کنیم و موضوع ها؟ تو سیسه یو ما دیدیم از قدیم هر دوی چشیچه اره هونش نیدش حالا خب میرش آقا برای تو راست کنه زاد راست کنه رو به همه چی خب تو به عروسی چردی همه این رو چی باید چی برنامه رزی نظام دکن همه ریزه من از آن پاشی ماذا اقل کاشی عاشق مو ماذا کاشی ایفته میگن دوتاش آهم زیفشونی اله چی ساخی فقین و بندانی ما چه دی تری با اصلا کاری کنه تری اصلا تلی گوزه اصلا زفتی کنه فریبای کاری کنه معصیمه و احساق نمیدونم کاش من بسنه و حسن سه بده وسطی بده
چی؟ از دیروز بالا تا حسن بعدمش من صبح تا لش چیره کاری کنم سر شوش نفهم ما بزرگ اینه ضربه شو سر گوسنده ده گوسنده ده دیزی چی دیزیش؟ اصلا فیلوای چه زحمتش هم گوسنده زفتی کنن اصلا محبت کو گردی حالا اساسا بالا معنی کلا کلا کردم چی بخره؟ پس نه چی حق نداره نه سه تا حق نداره مال ما حق بزرگ نداره من به خاطر میخوام برش برن تکون نه با اجازه آه، ما نه. بزرگ بسون ما بزرگ دیگه چای آرو 20 بدیو گو خیلی واسه حاجرش زرف کرده ایتی من دور برده تیم یا ناشری خیلی هم خوبی بود آیت سال زمان اصلا بیت معلوم تیدی دیدم دور من 100% برم این حسن زمان من ازدواج نه ما بعد نه نه ما ساخه فعلا خرچ داره تمام که ایوان ساعت چی خانم عاشق و دیگه دویم شای خام حالا اصلا باید موضوع صادق باش مردش من دیروز هر پیز آقای صادق باید ساده زنسیش بسونه سال چه زنگ یک بوده تمام بگوشم نه البته آقا نه، با دست باید نمید داشتم باید که حساب کنیم یعنی دوی چندی بود روسی واسیش کنیم ما کارم بزش نوریم ادی نه دیگه نویل مکو یا آقا نه ما دستی آقای میشه ولی آقا من زنش بزوره محکمش کنم داشته بزرگ سنه بابا برای خود زویشی میگه هرچی صادق کرا ارسلان همیشه باید هستینه اصلا دکو آه، که یکی مکی ها دوغا که بریم اصلا این فکری مثلا کرده اولا کم درست نکرده مخاطر ده من شم خواهد ادی تو نباید تو باید چه ساختن بیره حساب همیشه دوتی هرچی تده هستن تمام حساب دیش آقا مثلا ایده دیش؟ ایدمش دیش ایدمش نه هیچ رجز یا خود خوبه نه خود چه دیگه یه تیست ساده تو به ما جفتای ما چه دی استاقه و سندره بریم اتفاق اصلا نبردی کار کشیدی اصلا ساختونه وای درست شدی الان نگو هیچ اصلا 4 رو باید میبینیم چشن هستم 10 رو باید میبینم آه نیوچرسی نیستی حتما خودی خیلی قشنگ تو بین سرت بیدی ببینیم من ماشی داری چی نه الو ایگویا فریبا خیلی هم سی شای برم یکی دردان میخوای هفتی جانم نزنده اینه یکی رو اینه هفتی کنیم لازم شو خوب یکی بگه بکنیم ردتا مگم ولی مدست ایدی مدست ایدی خرد ایدی سری خرد ایده تا کار دار یه سماش چپی بابا هستن ایده تا ایدی سری خیلی سری سیایه نموده چه کبره کنمو ایدی سری خیلی کار شرکی کنم اگر یه من 200 می دو یه من 80 می یا بسونم یا دایجویم یا بنا کایه و سلیته نکته سلی خیلی با خاطون یا سایده دو سایده نگه دوی دارم های جرده هر زفت رشه و چی سایده نگه پیچ دو سایده نمان برینه صدیقه و عقیده است از سیجور چی خیلی به دوره هر چی خوش شد یکی کمش میکنه یکی بیا گنا داره دایجویه چسی ندارم چسی دوری نیا دو تا شاید زفتی کنم بس شاید مطلقه میشه مطلقه میشه یه چیزو خندی یه چیز نرم یه چیز جوزن نوردی کاری بود گوش چیزو یه میجون
مثلا سنی رنگ میخوان سره بکشم کسی میگه کاغم میتونه چی خیلی یکیشی میتونه بره جانه بکن قربوتش بستبو اوبرتش ولی کن مطیجتش دوبوتش هسته نیگه پیریوان صاف کردار پیریوان نبره بکر پیریوان نبره بکر کشم هر کاتی پیش نه ما بلا خال اگر من خواه شو جاشتون من خواه بیدم سامنه رو ایستاریت انا بابو گلی ده ای بیا تنی جاش و براوی بیا وی بیا فهره ای سمایت تو دستی ایجی صدیقه برانتش و چاره بکشه بخیره اما بکارو سلامتی شو چه کاشی کنم کنی تو وای میچرسی چه می بیا و سالش بیا اجل بیا ولی تا با صحبت کنیم بیا اجل بیا تو بیا خون با صحبت کنیم الان نظرت سنه خیلی سی گوشه جواب نیست سی گوشه جواب نیست صادق من حرف نزدم گفتم بیا تا این دوور مال شهر سا گوتی زنی بره داخل شهر یکی ما همین روستا پیدا کنه یه قولی که نمیر باز زندگی کنه دست بجی بیار شیده تا حالا ارسلان باش صحبت کنه قبولی کنه ساله حالا قبولی صحبت چی؟ فقط یه سمای امتحان علمی تا ممکنه اصلا راضیم هر جا بود زندگی خب تو بیا تا سمادن خدا بزرگ بیا نه تو بیا باید متای طویل راست کنیم بیا اطلس اومد اطلس بگه اطلس اومد دنبال بیا و سی هم پس انداز کو الی سونو میدمت هم خوصی بری همون چی گو نه نیازی نیست چه نیستی بهت نیاز کنم پس من برگیام تو هیچ کاری تیز قریتن دکنی شو بیا دویتن قرچه دنو کوره دیگه 4 شهر داشت معلوم کوره هلا وجه جو انا گفتم اصبر صادق مقصر استادی و اطلس به تا ترمون اطلس خوش گو اطلس ادی اطلس هم گو ساق مری کار انجام بده زندگی خدای خرابی کلوسی خراب چی کنه یعنی خیلی ساق راضی بود گفتی چه اله چه تا به طلا به تمام کار دینا ساق درو کنه تا وقتی تینو راضی نو برن میو روزه ته گوش باشی تو برو بیزیران سنه ساده خرچه اطلاع خرچه ساده یه دست باهرم شریا ساده ها من درو پریزیدن شریا اومد یا اطلاع از گفت ساده آشن یه دوری رو بیریم ایزن یه دوری زنیم با ساخت صحبت شد گوی دوار چیه گه نادریه نامال شهره گوی مانیت با شهر مثلا به دوار شهری نیازش زندگی کنی یه خود دوار شهر خیران نیازی زندگی کنی مثلا چی گو دوار شهر خبینه یه روز ازدواجی کنه روز بعد اطلاق بسونه میرین ازدواج بدبختی کنه یا واسه انجام هم میوشی گو ایسه قرچه دست بهتری روز سالویش بهتری من میوشی گو کارال خوبی نه الان دوار شهر زننگه در دای فهمه اطلاق چشید سنه برای قانون چی ولی معصوم هم بترسی بی کار انجام بده 300% اطلاعات برسا برسی این خاطر جمع من نخواهی کار انجام خاص به نترس ولی در درو به مسئله روستای نمانی کن آداره کویه اطلاق چشید کویه داره چی رفتی نداره الی رب داره سنش بهتر رب داره مسیمه تسالی داری مسیمه هر را دا پترسی برای اطلاق شکایت کنی ترس الان مجبوری به سالوسی کنی و زام برای ارسدان و هیچ چیزی خاطر نظراتی بدی هر روزی بو انتقام و تجرم الی انتقام بدن با استفسار این چی من طلب کاری به انتقام تبدیل چه طلب کار نیلا اصلا مو خونه باوسی باش انا دانش که معلوم باشد دتسنه به آبیاتی به زندگی سادان حتی گویی بومی تام زندگی راست کنم تو تا سفر دخیل بیتن زندگی موقعی او طول پرت شدی ما همون تو با داشت خط اضاف کنی خط حساب
یقدر صرف نظر کنی سر مردم و سر خونه ما و سر خونه ارسلان یه رای سیخ تو پیدا کنی یخین زنده کنی نه یه ساله نه 10 ساله نه 10 ساله زواب تا بشنو عمری باید زندگی کنی نه چی مثلا ربطی ارسلان انو قرد کنی خانانتی ادی انو خانانتی ارسلان و نونسه و برای خونه درست کنی یک زندگی تو رو برای کنی برای پی کارت رابطی من آره هرچه او برادر همه سلام ریبا خوبی؟ یالا روزا ناراحت و بخوای و اصلا خون ناراحت و راستی بیتردیم حسین باز هم فایزه رو بخاطر تو الی همیری بینام کنه ولی محلا بیکار نمونم کاجر ما رفتم از اون تا پس زایل بیرون حسین الی هم کورت حسین اش گفتم سالک اون کار از گم رحمت کار دوانه برای دنم هره نرد تو دونی چه خبر سلامتی نمیدش کنی هم تمیز تاپم رو موزاش مثلا توالتی کن ما ابزار تمیز خواب شروع ما ابزار هم میرونه میدونه تمو حرف هم چه تگان ناراحتی خاطر حسینی چی از بواته نه کارسته نه مازو از دیروز سلامه سلامه مرسی اون رو مزالش هستی که تو یه چی به چلیانی هستنی که یه شنرس چردم یه جل ما ابزار سنه درچه ما ابزار هرچی حرف ازاشون همه مازش تبلی خمون خیلی زم شد کنیم از اون حرفش آزه مشکو یکی نمی که برای ندر من خرچه اصلا خوش رو کنم اصلا همونه بیدم نه اصلا 18 سال واته خیلی بسنه اصلا از اون تشه اصلا اگه میخواد من خرچه ما ساده کلفتی شکلی نزیده چه عکسی تو روش پاشی مکاشی ببینی چی خواهی اصلا اولش اجازه جلو دام بشکو که ما از خواهی نزدیک نام یه چه چاید بکشم ایگه حاتا دارم اوسی یه شکر اوسی اومه ایگه تا چاید داشت هم یختار دارم هیچ کنمش معرضای مخ کار نام هفش خانی زم اما لزن خوب کسی چه بچه خوش مثلا الان بچه خوش ایتن در و در چو کلام واسه جاسوسی کنه ما بین شو با الی و استلو و اینو دست خواب با ایشان زندگی کنه معرضای تمام ای خانواده ما ارسلان چه پاشه همش اصل معرضای چی نه گویا از صالح نه خوب یا حسین یا استاق یا همش کار خشه الان ساش رو همی رو میخواب اصلا اگه براغ من یکی میخواب تا معرض داری گوش مکن من لشت ماده کمیکانه کارجان ما آن رو رفتن و رفتن های سیمان چفت توی درست میکنم اصلا همین توست اصلا بخیم شوسی یا او چی نبخیم اوسی در اختیار نه مثل نیام سینماتون زندگی نه نیلون دور مبره زایی چه از یه بخواه حاضر خیلی ناراحت حاضر عیسون که الان انسان خب بیا همین زندگی کنه موضوع خیلی ناراحتم چون من قشت اگه ایدی گوشم بیداره اینا میگه ایگه پتخنی به من پس تو چبوری و دگو سندل چک میتش باشه من هر رو امور کار زندهش انجام ما رو بزرگ بری با خوب نی بری با هرچی به دوست خوش هرچی حرف زور شا و میگشو انا قاعد تو برنه توی برای هستن هم روشی کام کن برو پشت نخمه رو بای بسیم شروع شسیفه و خاطش حالا هر چیزی رو نمیخواشه رو بیدش حتی روشی بره بیدش کن با خیال راه زیاد هم بوته ما هم بزرم یعنی در بزرم نه موضوع خوش این فهمید چه گوسه داشته
زای راستی که هم بیان زنده ای تکن. نه میخواستم نه ما بزرگی بودن فریبان از اون سیاستن نگفت سیاستن گفتی بی؟ نه نگفتم بیم نگفته هستن اون چی مبرنز داشته دا نه قرار بی اون رو بیافته کنه سنه حق داری سنه خود ناراحت بودی الان فکر کنی
استین من گفتم برای کمک ساله کن اون گفتم قیمه او کنم بچه باید گفتم برای از اون رفتم یه سجری اندیری گنام دوشو سقط چه اون سه شو میده یه سباله شیر بری سونی دشو زب شد الان مثل ایران مثل ایتیان میکن سن نه سیتریه چیه تو بگم اصلا الان اون چیگه خیلی خوبیه توش کمکی که الان یعنی تنی شیر دوش حالا اول چه برید و این سجره خیلی این سجره گفتم برای جای تمیز درست کسیشون نه درود هوا سرده گناه داره تامنم داره برای زار راستی کنم میخواست برای زار راست کنه گفتم اول برای کمه ساله بسوده یه برای داشتن صبح درستی کنه الان دنی تری شویه به تا صبح روی خود بلوش بیاره سیما نهی سوی رو به کار جرم رفتم نه یه چی دشی خواه بیان می دیوان تیمی رو بزنی زه دیوان نزدی شو کلا رخت خال مکن دوریسی شو یه نادایه مادر شو اصلا نمعلومه چه بی Sesi gözün şu ne? Ne? خیلی زنی با بخریم هر چیه چی؟ نه. یه اصلا یه گناه داره Vay çeçi bir işi. Pısa pısa bir şu. Bu tarafı hay. Ta ediyet zay ba درست کیسی. یه بات هم شو قشنگ باش چی گناه داره بیا بیا Böyle zerdu. بیارش زدون نه؟ نه بیارش کنیش نه. یه چی بگیری خوبی منه. شیرانی؟ آه. تو این تمیز نظام بسری گناه داره بیا یه چی فهمین درو جرس. بچی درو مو پار جرسی نمیش. گفتم بسته برو با بیا Evet. Hello onu. تمام بخم همین ضعیف مدار. Esumuşum abi. بیا Bak. بیا سن نمیتونی؟ Zan. Ya zaos. اون دوتا نه Saçı kayıyor. Çok piti. گناه داره Aşağı gel ha. ها Bana şu şiir versin. شیره بسو باسی شد Tavran داره تا دو جو بیان نفر شیرانی Bu tane bu tane göz nişan. یعنی خه Daha kocaman bir. Ya hem şu bir şu. Papraszczę. میره دیگه کاری نیست
نه تا نه ای کوره نزاو تشکیل نه برای مادر شد چو بینو نه ها؟ نمالوم بودیم شما نه؟ نه دارم چند جنسش یو یه درون نگیره اینه شیرش تا بخیرگی نانه نه سیکن اوی نه نیست چه جو تازه والده بود نه بعد نه استخوان مرغ و چیرنسی شو کم کم خورده کنین دیگه خنقتی بزرگی بون هکوش را پیکارش 18 سنه مدونه اینه نه نظام اسیه تازه دنیا من روز اول نمیرسه اصلا ایستونو بگیره دختشو والده genau ازای با درست نیستیش شادی بشارف همراهیم با ارسلان نواسم همسی کاشی و صبح هم اتا خوابش روش کنم استفارقی رو نان با عالی عالی تمام سال خمسیم عاشقه و بیه به سال بدین دواره ولی آخرش پشیمونی بویا